به را بده نگون بار آمی نکن باری تو بده یا نکن میره تو خدا عالی را بده بهش این بار هیچ چش نکن درجی همه دستان بشنو Yağla bunlar. Yok. Falan bir belki. Öyle bir kanun var. Ha. بای بار جلو هندونه نردونی جلو هندونه شیری چه هندونه آزاد بسید ساده است مو هندونه نردونی بس میبرن هیچ نخطه او بید Umi no? Put tanto si migliora. سبو تو سامزه بیا چایی بزن بفرما بیا خرسون بیا درده یه کنگش بده تا بیا چی نزنشتی؟ ها؟ نه شسته قشنگ بفرما زن چی بزنی؟ چی که می‌داره آتا امید باید طوری مقادمه با امید خدا را بوی هیچ دلالی اسفند بار نکش بار مستقلی رو خوبی و مغازه دارن بفروش
آمد باشه باز کنه باشه یو باشه پر خالیش بی باز ها؟ یه بارش یه تون 970 یاد بود دفتر یادداشت کنم که پاسپورت نداری نه؟ هست خب گزارش این چند روز فروشونه و آقای موسیی و آقای اسحاقی اعلام کنه که این چند روز ما چند کار کردیم چقدر بار مونده و این همش باید حساب کتاب داریم باید بدونیم پیل بار صحابات درومه نه درومه ضایع کردن استفاده کردن چطور یا باید بریم با آن بشینیم یه حساب کتابی باچه من؟ این 430 که دامه بله نوشتیم که دام دارم و بقیش هم فرض بدیم نهاری سهی کپسولی سهی این نفی الان کنم و این امروزه هم یه خود اینونه فروختیم هم چهار میلیون 830,000 این مجموع از 11 تا الان ما شروع کار کردیم مجموع شروعی 32 میلیون و 32 میلیون و 2 میلیون و 100 32 میلیون و 100 کل حساب کارخان از تاریخ 11 4 تا 15 به اضافه میلیون 403 میلیون 403 به اضافه مسکن چند بار از برای نه چندی باشه چند باش میرو هر پیچو بایزی چندی باشه چند تون بی امی چند تون بی 880 ضرب در هشتمه چندی باشه ضرب در هشتمه ضرب هشتمه تقریبا هشتمه با کمه هفت کنسا دست دنشی نه بدم بگیری
عشقمون چیه؟ یه بازی چه 25 30 تا نوشه درسته رسمه 25 خدمت ولی مرسی شما پیچه نه بگیشید مثلا برو به سلامت که موفق باش که برو چیز بازان یا یار عادت بود نیاز به تصویر با مرکز یعنی چی تو زمین بزنی اینا ناشتن نیاز با تصویر با مرکز اصلا اون بازار در خوبی خدا بالاخره شکر آدم نباید ناشکر آیا زنگ بودن آیا شماره مهندس خوبی؟ مهندس ما یک کارخان داریم هر چیزنی میزنه ترانکش ناموفق به نام امید موسوی شارژ چه؟ شارژ بیلی کارتی چه میشه؟ سیم کارتی چه میشه؟ ممنون دست در نکنه بیا یه سری بده مهندسی رو آقا امید امید حالا باید شمارش رو بگیری شارژش الان درست شد درست شد شارژ کشیون تراکنش موفق ماشینا شامل آیی سری آیه ساکت این مغازه چینی که مثلا به خیمنا دیده بیداریم باید مال مردی بود باید دقیق مهارات مدیم که خدای نشده این خیمت یکی بیا گردن سخت باسی سخت روشیم قشنگ بار بکش الان این آقای حسابی و آقای موسوی دستشون سره میگه آقای گون بال الان این 4 کار کردیم پیلش کنیم باید پیل صاحب بار بید آقا کارتون ما فعلا اینقدر چشیم اگه تا همه الا کارت بکشون سیتون نه نه مایه به حساب ماده بگم چه؟ نه بگم باید یه چی داریم چهار تا بالا میبیام آقای سلام آمدی مهندس؟ سلام وقت بخیر خسته نباشی سلامتی من اتفاقی اومدم اینجا تو رو دیدم مغازه زدید سلامتی نه مال آقای موسوی با آقای حسابی ما اومدیم خوبی سلامتی سلامت مهندس خیلی خوشحال اومدم یه هزونه یه قرمز و شیرین ببرم آقای موسوی خوب میگم فامیل تو؟ اساقی در اساقی قابلی ناره آیه مهندس خوب حسابی شما کارت چه بگو؟ کارت نمی مهندس نه کارت مال دولتی شما این دست رو بکشن کارت خود بده کارت مال دولتی دارش ببخش بکردم نگید
بفرمایید چقدر مبلغش؟ الان یا حاجی الان یا خدمت آره نه مهندس برو بیتارو نه به خدا بفرمایید. نه به خدا بفرمایید. آبی چند دار بفرمایید. مهندس جانم. کارتون دائمی چند تا ماشین. یک کارتون دائمی 25 نمیذارم بذارم نام خود. این تلفن هم بزنی به نام ایاز ساقی. مهندس خیلی خوشحالم سلام به خانواده. کاری حتما میام بهت سر میزنم. چشم ما در خدمتتون. آقا خدا حافظ. آقا خیلی مخلصیم. خدا حافظ. یا علی موفق بود. چه بخوریم؟ نار بنده خدا که کامل برون نومن میگیرن یا سردا شد نه نه اومدی یا نه فقط یه سنگ دوی میشه سر نمتوی خونه نوشتیش کن سایه برای جلو بعد اینه پولیس بسید سر نه با همون درمان سرام بهتره همون رو سرام بهتره باز نمیخت درست هست بزنی چون اون دل بدر و از اون هفته بیشون امید بخوره مثلا جانه ها لحیزنه فروشی نشون هرچی خدا بخوامون اما هندونی ها با پول رنگ این کاسبی ها رگیه یا موقع بینید خدا یه رگ اون یه رگ درست تا 400 کیلو 200 کیلو نیم حساب کنید همه چی دست خدای آدم باید نون از خدا با خوش به موقعش مشتریش یا نگران هیچی نبود یه فقط به خدا اینا اونو دارن ساکتاکه باید رم کشی خوده ای نکن سکنه تابه رفتشون که ساکتان نه چی کنه که خوده کارشون یارو بیه میخوام خدا اینه کرده این 5000 تومانی ارزش هیچ نار یه جسته باشیم به دوست نارم یه هرون بیاد داخل زندگی یا هر چیزی یا هر یک کشاورز با پایی وسط پای مالو که 5000 تومانی بود که میلیونیش مال قسم خریدیم باید حرف زیدی همون صدای دونی کارخان خود یا نه ببین چون که ما نه صاحب‌های شناسومت من این آقا که اعتبارم که این مغازه نه این همه بار خود یا اعتبار که این مغازه این دستم همین به سر تا پام زیاد
خیلی آقای ساقی خوش زحمت بکشه کارخان ما خود یا پسرش هرچونه بیاره که ما کارتی که کشیم معلوم او چه شوی یا آقا مدیونه وارد چشا ورد یا آقا نشناسه منه چی نیشناسه من میری یه امونت داره شرخه اندومه ها؟ نه بایی؟ آه نه بیا دو برما دیو نه آره بگه سلومی شرایط تاله جانجا کی بیا بیا نه آره سلومی کنن آیندونه هفت بخیر هفت کیلو هستن مال مردمه همسایه حسی رو اگه هفت را داره تا همه 300 تا شد زنم بار مال مردمه مردم ما امونت دار همسایه دوری نمید بار مردم مشکله مثلا آقای افراتون خواب را خونه یا اونجا دست در نکن دست در باش رسانه یه جو هم کنم چه ساعت باش یه ساختار یاشته اینم جوان نیه در این آسمه بس تو روی من ساختار نکردیم ها؟ هیچی گم روی بسی چی هنی الان؟ دارم
باید خود یار شدی چون تقی هرور میرسی سالی با آمی داشتن درست کرد برای تا هر موقع امید که شما بیا باشی ساب کن این شده کردی سال نمی مثلا یه نوع کنی برو سر اصلا بکنه این کود ما نمید برو بدر برو بس لیوری برو سر یه حسابدار با آمی داشتن اون آمی رفت مردمی بودیم ما کاسبی کنیم امید الله خوشای امید یایده خب بشی سر سیاه مکن و خوی بشی سر دار تا امید یای کم دیدرام آرزا من آقای صرف فامیل فامیل چه کار ناشته باشه آقا نشسته همین هم مسترقی جریان سیچومه بگه منم چه تلویزیون میدونی که بار چه بایی؟ امید بار نیره نقدی بار نقدی بار خوشی نقد کار چه کشی امید حاضر داده است ما دایی اون رنی که اومده نه درست صحبت کن همون مسئول درست صحبت کن نه که تاقای قشنگی درست صحبت کن نه که تاقای قشنگی بشین نشست بشین از این زیان داری؟ صحبت نکن داریم حرف بزنیم یه داداشی بشی سر زیان کن زغال بردی هم اینو مکن نه زغال بردی داری بزنی داریم حرف بزنیم بشی قشنگ صحبت کن با آمین رفت با یه آقای شریفویه بشی آمین خوش هستن هیچی نه آرگاه یه آقای نوورده اون آقایی که باشه اعتبار داره این بار آورده داخل مغازه همه شنا آمده دست ما با دست صحبت مکن اگر کارگری هم با دست صحبت مکن کارگرم که بوم با دست صحبت مکن درست صحبت کن باری خیلی در خدمتون فاطمه نوسفتی هم بدیمون تا نقدی باید کار دوباره میدی چه بار بیده دوباره بید آقا نوم جنده الان زنگ خوش زهی خوش بیام خوش بیا با خوش صحبت کن کاشن پام دکون میزنه ارومای با دست کن صحبت مکن با دست صحبت مکن بابا آقا این دکونه اینو سپرد ما این دکونه سپرد پروفیوز ما نسیه نداریم ما قیمت بارمون پایینه نقدی میای و ما که میاد تا ساعت هفته ساعت کویه زیر تو ماجه میرو یه موقع شرخان ارزش زیاد داری هستن بنداری رفتی بینی جای شیشه لیبویی چی رشکاش خود بدین دیه کردی فقط من منتظر یکی دیگه قلیل برای دیه بسوزی زکو خود بدین دیه کردی با این دایان درست رو بدیده یعنی چی کارگری و بعضتون یه شرخ میه مطرح باید بگم آقا من کارگرم من جو کارگرم درست با دستان صحبت میکنیم مردم اینه ما اینو کاسریم همسایه نوزشتن سلامونه بیشتر چی صحبت بکنشن با سلام هیچی درست نیم بخیر سرسیات کنی و خوب خرطر و گیر میام برای صابونه میرم آگوهی بگه زیر زنگ ده آهانزه سابقام شد درست کنی و امام حسین یه بار دو میرون سابقام نهاره درست خب من از زنگ همون جب با فیوز میبزد تا بیارم رد تو شهر برم خود زنگ امید بگه آقا یک چون چه خب بیار ریشه ایست بیار درست صحبت کن بش
میشه تا ادب زبان کنه سیمان ادب ما صبح تا سرپا با 1000 نفر کلیه مغازم دوست دارم مغازم دوست دارم برادر شو anche bisogno umidi. اما sen همینه وقت خیر دیگه یه نامی نیست انتر افراد میاد تو خب والله خواهش یا بودم من تو ایده خواهش یه جواب میکنم با خواهش برا بنداری خواهد یه جایی خوش دارم از این دیگه گرده خوش معلومه هستن بگه پیگه خون تا پیل بیرنه ولی منتظر نبود بزن مقاله برادر aşkım برادر پیدی خیلی تو پیدی کن از واسه یکی بزنه مقاله 4 تا انگل بیره تو برای این استاسیون وقت بعد با امید خشوما هم درازش که دوزنش اصلا میگه چند میگه من دیش از راه کنم آمین برای من کانال ساعت یه ساعتی کن تامیه اوزون کنم سه ساعت تا زور هم خلوت کسی برای نه آن بندالی بی خاصیتیش بود که بشری میانا هلا حبيبي فلوس سلام چند رو پیش اومد بسی های موسیقی کاری
بله نه سمت دامو دیگه بگو باز یکی برداشتیم دیگه کرده یه پاکی آقا بار بوبی اومد آقا زرد کردم نشون نشون دعوای هم کرده نشون نشون زرد کردی چقدر زرد کرده چون 5-6 میلیون زرد که اون میخوام پیدهانه ما هم یه میشه اصلا واسه چون درستش کردم دیگه میرم بلاشی میارم یه شر اینا بیتی حداقل خود میدونی سیچه گویان وا تاثیر بکن اوزی که من میگم ریتن می‌نویسه تا تاش رو ریتن سر ما لای لای اصلا نجوم یا خوش سنا به یا قام دهن فنا با بریزم سریعتش نه یا دیدن ما کنای اصلا نجوم یا ها مقصری الان معنی هوتیوتی تموم نیبو چهار بازه آمین مای رو یه بحثی بیاری میکرده این نزدانی یا هم بندایی معلومه بیا این دلاشیش هم قانع کرده و آقا مقصد دلاشی اینه بوخش دی آخرش نخواست که مثلا جلو روبی نظر کنید وقت کنده حالا تامو یه جورو بزن همونه جورو بزن کاردوری خبره اما همین تا شو همین کشون برن یک بیان دوباره یه بحث یه چی رو دیده حالا یا امپراتور رو برن آسان تا شو که یک برای نفیده نیان دوباره یه بحث یه زود نیان دست ده نکن برو شما خونه من وایستم اینجا جارو بزنم و تا شب یه خورم یام کنم دست ده نکن من اینجا جارو بزنم شما برو سلام سلام ممنونم سلام خوبی؟ ممنون سلام نه نمیمد من آخر رفتم همین آدرس دیروز ده رفتم داخل می خونه کار کردم خیلی هم عمل خوبی بیرن لاگو شماره خانه اپراتور داریم زنی شما کار بفرستیم و تا باشه هزینه چه کار چدی بزن بشه باشه هر وقت الان اومدم مرغ لوزودی الان میتونم شو گیت زن انا بجا طبعا دارو خونه من نورنا نه طبعا تبي لي بيانو يا تبرم شو قصنا شو نجينا هذانا بطبعا ماما این دوست نشون سیسه دنبال شو کنی من که دنبال شون باشو رایه
برای دون میکنم برای زلشون نمیرم. آه زرله شدی وقتی ترسیم میشی باید که نامه ماما جوز پشموی خیلی. نه چند تاش پروسه یه چیز پروسته دو تاش پروسه یه سفیدک پروسه اینو مرغن اونو سفیدک پروسه یکی از سفیده نه مرغه نخواهید رسید نه والا بلد نیستم. اینا چه تازشون بزرگتره خروسن؟ اینا چه تاز ندارن هم مرغن روز نشو بیا رفتم بیسته کارو منو هیچی نکردن زینم یاد عزیزم زینم خوش مامان عزیز خوش بیا زینب ماما خب خودم شانس درست کنم چند از بیا زهرا کار داشتی نامه؟ آره از آن خانه اطلاف دادن عید قربونه ما هیچی نرسیم نگوستن داریم چه بکشی نرسی از آن عید قربونه ماما میخوام برم. برای کرو برم میخوام. برای گوشت بیاری؟ نه ماما زشته چرا مامان؟ حالا همسایه هر گوشت کشته نیانه سیم نه نه همسایه خیلی بالا بالا چی گفت؟ خودم میتونم میشه میره او دیاری دستت بشوری؟ یک چسی فوقیده ما خشکی درآورد خشکی دروردی؟ آقا اسم تو بگم یه چیزی میبیار سی نسی دستلت نسی صورتت فتش کن سلام خوشی سلامت درس خوبی؟ سلامتی ممنون دست اینه چنه؟ این همه دست بانسین دیدم چه دی دست پریمونش نبیه چیه دست چیلوشن دام برادر علمون بسیلم یعنی من 6-7 کیلوشه باید تو بدم دست در نکنه ممنون والا یه تنه جندی آوردی سیمون دست در نکنه خود یه ایسی منش نبی باید ایشه همی درست من انضاف چردم دام تو خیلی اما خدیت سی منش من برداشت نچردم چه من پیل پای بزنم هر با هنزل کوی په همزه نه همزه خیلی هر رو رسه کار صبحی رسه کار من خیلی رفتم بی منی هونه کاری چردم میسون برم حالا نخب فرید بیا منش نبیم یه بیام وای خود دزاش شدم یه چیلوشن دامانم دیگه اون انزاچی چردم نمیتونم گناهی چه هم بگم نه این بعد بابت یه نصفه یه شمه جرچه یا گذاشتی که یا همه شباد یعنی تینی نویدی چه دست مزن من هنزه مریده بچه چیمنش نبیم چه گفت تو مخرفی نه آمدی هنزه قبول نیکنه مادر فهمه ما گفتی ایتی منش نبولی تدکور معلوم چه تدرونی کنی کور معلوم چه ایتی منش نبی برو بپرس از این سایه وقتی ما صادقی چه منش بیوانه بیخوان امپراتوری ما هر روی مریم کاری چه دیسید چند روزو کار چردیم من جرما خود درست اومدی قولا دارم اومدی هیچی منش نبی از اون صورت هیچ منش نبی والا اگه نصفش مخی کاری نه ولی هنزه قبول نیکنه نامه و تیسیره انزا و تیسیره
لا هنزا لا يخيب وليشون طبعا زا خوش بيا شو من قولي كنون دیگه وزونی نه زونا تا گفتم ریزم شو جیش نود شو خمود شو از اون باش پس یا ما دستور خطنه این هنزه خب صاد عمی ایلم شون می ایلم شو تا بیای ولی مدونا چه قبول نکنه نیست قولی و ما کل پی بریم تو همو در ما می کار چه دیسید کارجری چه دیسید خب منش نبیخ دستگیر منه نه نصف روز مهندسی الان بپرس همه دروان گوسفندل حیوله ریت منش قدر شد خدا شورتی یتن سمیت تو نه دستان در نکنه ممنون تن هستم ولی مگه با بنده در که ای چند روز نزمون حداقل دیگه روز شه بزا پاش حالا پسرام درست شه بزا پاش پسرام بی برام یا گذشت کنی یا نکنی اینو مسقطه ایتایی ده دهن تا باندی بسته ده حالا تو همش از زور مای گویی کارا خشش نیا خدا دونی چه مزدور نیرم آنسا خوشک سولی بی هیست بلیال هیست نچرده دروال هیست همش اصلا بیشتر شقه حیونه لگر چرده به چنه خدر شد تردر شد مینه منه جیر افتاد یه تویشه برای خود مرداشتم یه تویشه یه چرچی بشم نام برادره لومایی به تاینا اینه که همش سکن مش آشخاله کلن آشخال پشونه اشخانه اینه همش بشورم نستش من دست نیست من نرفتم و زمین نچم شونه شیش خطوطی نیشو باشو من نگفتم اصلا الف باشو متینی ما اصلا علف نتیندیم باشو همه چه شونه تو خودتان کاجری آوردی خودتان کاجر آوردی خودش یه الفی داشت دره داشت خطو باید پریز بچری دره خودن باید چین دیشومت میشو دون شما میشو سازانم جدی نه هستی نیچی مکای نه آرام نه آرام ولی مدونم چند زنی داشت قبول نیک اگر چه دستور و تنه مکای نه آخی گام مکای نه با تایتران ونزه گام توری نیست همینه چه دامونم سی خورده خراج مخوب ولی نفیده کنم از قبول کنن سی چه نامه بتیسته امضا بتیسته انگشت از جلوفته الا اینه حق خط قبول بکن تا وقت همزه جرچی بونن قبول نچه تا هم شاید سلاده تو همیشه چله ماز داریم ما در بزرگته ما اینترنتی آخه تو چلی بعد دختر ما ندی همیشه چله ماز داریم خونه نامه آشپزخونه نامه نه نه تو دیم با خون راستش شدیم خب پداش جرچی منیام و هوا داشت گو پیلی خواهم ات روزه و هوا درستی چلی؟ چه قرارت ناشور چلی؟ ناشاش نیست میگم حرفی چیزا نیست پاشوست درسته من خود تفسیری خود امضا چردی خود کار نهی امضا هم چردم قبول دارم ایران پیش 2 نفر 3 نفر ایران وقت چه ایده و هیچی منش نبی من سالی چرا از اون مزبر من یه مسخطی بود مثل پسر ما باید گذاشت برای هر زادتی خواب پرست یک کاجری ایبری مثل ایدهش دبنی که نجی بگا عادل آیا در من او در این عمریتی بیمانه او کاشت برداشتم در ما رفتی ناره چه تو داشتی منش یا نروشتی خام برداشت داشتیم تمام گفتم ما در پرمت سار دانم میگنیم شو ایدی آسته ولی همزه نیه حالا 10-20 کیلو بفرات تا پوچ نزن بچردم بگفتم توری نیستو میدم شه برادره لا میدم شه به تمام باقی دیگه رفتی بشو چه دسته برادرت بچه توسی گوی هیچی منش نبید؟ 1 کیلو داشت خب ما هم یه ای چشیم میره من یکنیم ای چشیمش و اندازه پیلش چه میکنیم؟ طوری نیست اندازه پیلش میده پیل چینه با حساب پای و حساب باید شار گذشت کنیم نداشت نه تا گذشت نکنیم ما کنیم نامینه نیلان تا هنزه بیا منه بگیسه ای هنزه با تو هنزه بیا فرده بگانسه؟ اینه با تو هنزه نچه تسخیر من بیچی نچه منش نبی ما در توی ما گوتی به کار کنیستی ما بیم جرما من تا خون خیال چردم دو یا 2 تا 3 تا گونی یا 20 من 30 من جندی دارم یا 10 من شفروشنو یا 10 من شانسی خود خراب شد وقتی که منش نبی من کو بیارم به تو ما در تو پیچه ایمده 20 وادم چه ده ای قدر نفهمم به هیچی نفهمم چه ایتی نمیکنی نامه بیا
نامه چه نبرمت نامه چی جفتم بیا بر. نامه تی همزه خشین فهمه بگم نامه کن الان بیا بپرس از این سال من هرچی داره و چه ده یه چنین بشور داشته نه داشته نبی متصای همسایه دارم متصای دارم اینا تا حفظ دیدی دراسته قول دارم هر زیدم خب با حرف بتم وقت نیست نبی منش ما با حرفم برا که برام بزن تو نبی منش وقتی نبی تو الان برادرم بتام این وقتی که دیری داره و آن سولی خوش سولی بی برداشت نبی چرا چینه نبردی؟ که اینا آخه تو برام گفتی بیانی ما همه ازدیدیم خب درست خام بردم من تو برید زمان بود باشن برید شب تو فوری نامه نامه جرافتی خواهم بیست دختر برا تی دختر باشید مادر دام تا خدا ما الان زیر زینب همه بحث کنیم همه حرف بزنیم همه جبه ایزنیم ایما اصلا زینب دو بزرگ تا عالم چی جبویم زینب بزرگ چی بی از در همیشه تا قندار پیش تواسه زینب بزرگ چی بچه خبر بازی کنه پدر شایرداری برش خبر بازی کنه بچه صوت علا بردمش داخل یه خونه کارجری چردم زن بستم برو نشستی اسیر شدم به ایستون که خبرم بازی کنه با خدا قسم زینب تره دوست نداره من تیابو بهتر دوست نداشته بویه وقتی که تو پدر شویل چردی زیاد زیبه و دبا فرما پدرش زینب من دوست نداره خب پس آقا یه بچه بیام همه زینب من دوست نداره بعد از سی گو بچه بیام خب دجا چه پدر زی بچه تخوصی بچه هم خط نخواه یه پدر چه نخواستی با تو زون نی داره دیگه به نابری اومدی رو بزارچی بابی اصلا تنه حاضر تحویل نیجه پدر چه خواه همون پدر الهی شم بینیم پدر شم نامه اگر داره. نمردیم بینیم من نامه دام با پدر بچه من نه بچه چه به این کنه نه حق پدرش همه الان پشتمه الان نامه داره پدرش که به من گرفته که هر روزی بچه ما خواستم باید تو شاهد بود که بگی حتی دارگاه یا پاسگاه بردی چه زینه داری دارگاه خطی پاسگاه به ذاتر قبول داره حتی الان بحثتونه چه هایست دارگاه پاسگاه به هایست زینه بس آنیه چی نامه گرفتیم هیچ ایمنی جدی نبی هیچ ایمنی دست نبی همین چه اونم قبول کن نامه نبودم نامه تیمنش برمه نامه تکرته نامه هم پیش خطه والا مستوله والا نمخه قسم مخه نامه نمیده اصلا امضاواتی سیرم نامه نداوت من اصلا سوال دارم چه امضا بگیرم نامه نداوت برداشتی نامه نداوت برداشتی مکو منیگم نامه جنسی نداوت دست بزن چه مکو نامه نداوت برداشتی جنسی مالا دست بزن بزنه چه که میتی که چه دی خدمتی همینش نبیده و خب دندان من دیگه اونطوری نیم قبول شی کنم من قبول شی کنم قبول نه ولی هنزه قبول نکنی نامه ببرم تو هر چی تو بگوی هنزه قبول داره خب من الان نامه ببرم تو هنزه با هم دعوا کنی نیخوایم ولی اگر بدون نامه تیمه نیسته اگر اومه دعواچه هنش بخوام مربوط یا دعوا هم میکنه پنی کنه نامه نبرم نامه کل بیام برم نامه نبرم مادر بدون کن بعدی نامه نبرم بدون کن نامه نبرم مرا بدم میل کن پنی نامه کل بیام نامه سی تو نبرم. بیام نامه نبرم. بیام من جیر چردی جیر دیه منی تو نامه کل نامه اوره نیست اصلا بخرا اوره هیچی نی نامه چی اوره نیست مادر هیت زوری کنی هیت زوری کنی نامه چه نامه نخه نبرم. نامه امضا چردیه نامه درست امضا چه دنبرا ای پیش انگوش داریه این هم سائل هیچی من داره و سولی نبی چه تو خب بتا کرد بیا نامه بتا نبرم. همزه بیا خوش با نامه ترفیز داره نبرم میخوام به کار بیا خود هرچی تو بگوی کار قول داره من قول نداره بتا خوش بیایه با خوش حرف وعد براتون خود من یعنی یه دو لباس میشه هیچی منش نی بیا تا واسش کناست بیا سرشه دی خیلیوش نچ چه میشه غیر دو لباس نامه نه پیدا کنم چه میشه غیر لباس دارم چه میشه تو خود این نامه که داره نامه کن میفهمی من اصلا اونو نامه کن دارم دونی نه کلا من اصلا اونو نامه تو کن بجرد منه پیدا کنی و بگو نامه کن داری کنونو بجردم همه چی پیشتن همه چی تو خود مادر تو سیتی توریه تو خود حرف زیری جب زیریه تو جب زیریه جب همه زیری دبه مدرا من وقتی که کارت زنده ای دارم و دبه مدرا هی وقتی که منشو نبی من چه برم تو ها ایسا چی جردی نامه هنزه خشر داشته اما ببینم زیبلش نیست ایگا هنزه خوش نامه نداشته چی زوری
خالات نمیشناسه نیستو خود برداشت ما که لباس نمردیز خطر دوشتیشه مکن خطر دوشتیشه خطر دوشتیش خطر دوشتیش مادر بزرگ نکن. خطر نگاه من هم دست بلند کنم ریتو بزن هیچ وقت این نیستم من حیات بزرگتر دارم تو بزرگتر حیات دارم حیات داشتی که بگیری خشم شای خیلی خشومه شایمه دست در نکنه ساقات هم برات من قبول چی کنم ولی پسر قبول نکنه دیگو نامن بیام تا پاره کنم میگم میخوام نه نامن پاره نکنم برمش پیش اون سال دیگم خطو چه اون سال دی هیچ برداشت نبیم هیچی زوری من چند دی نستم هیچی زوری نامن بیا برادر هیچی زوری تو دست کنیم اساسه اساسا لیونه پدر تو وردی چه دستی که نامن اساسا مگو. دستی که نامن اساسا تو چه حق داری چی باید من برادر من که دست بالمش که ندی خلا برادر و چی گم برادر مادر بزرگ نکن تا آقای سیمپور بیاد از نامه رو از ایشون بخوام. و جونوری گم برو سجتم چه آمده من چه حقی الان من هیزنی و هیچ احترام نداری احترام نداری احترام داشت آن بینی نامشون ایره واسطا میگم تا کرد بیا اگر قبول شو چه من هستیم کور هر چی تو بگو قول دار هر چی تو بگوی توری نی برداشتو خب باشه اما شی گفت تورینی خوش سعودی بی هیچ چیزی میش که نیدی هیچ که هیچ برداشت نچه تو گذشت که کار هم زهلش تیره تو نبینی بس هم زهلش تیره من آنم ترسناک چی اون چه زلشه میرم ها پنی بینی اصلا ساده تر همه تالا دیدیه و زون آدم قیتی دی زبون وای به حرف هم مزنم بخ وقتی ایگم ای طوری چه خوب خواهد تیه و همه تیه من ازبنی هیچ اصای دست با اگر تو بیستراوسی احترام بنی خشومت بگوی خب خشومه شایو بری بشی بشی بگوی می اینه نداره اما میام نمیان خاشو خب میگم بیادارم شو من احترام تا دارم بیادارم شو ولی همزه قبول لیک نسی چه تا حرف زی من حرف زدم درست حرف زدم خیلی و حرف نزدم ازا هم چه دارم خب نداشتم به اون صورت که بخوام با شاپای مساب کنی نداشتم این خیلی همینه نه بو ما هیچی عمل میخواه من یا هیچی نمکن نه هیچی عمل نه نی برام خدا بی تعمیدی بی طوری نیست خدا خشش نیایه تو اینه نمازر دست مزیما بورشون دست مز عمل میخواه ایما در راه خراب در رزای اینو خراب باید بپذی بچه بخره مگبوش کارم سیم چیرده بود باید اینه بخری اگر کارش اگر خنده قول رو نداشت ده تا همسال وطیه میدی باز هم قولی کنی باشه خیلی چش یادم شو اگر یه هم سن علم گفتن مادر تونه چه انزا چه دی نامه جرافتی چه داشته بود چه ناشته بود تو منه زلو میرم یه پرسه میگم من اینو نبود الان کل معلوم چه چند تا گینی دست نداشتی نبردی نفراتیشونه سه اجازه شو جاول تو ایالتی و میگو سایلم دونه دیال من دونه هیچ که از جردن نی که دونه بیشماره بس ایت روز چیکن راه شدی اما نگفتی بیو سیت هنزا نگفتی بیو بخروس کن را چردم طرفتی به اسپاو نیدی کو بی اصلا یه پیدا بی برای دستان بیاوردم ته خب من رفتم داشت روز تا بیومه خود یک گاوا جله ها حیونا رهتنه خردنش یه شبیل یه شید و من خردنش بیشتر شد همون دان آبی حیونا خردنش ده ای تاتاشونه هم به سامت طوری نیست خواهد تگم ما طوری نیست سامت ولی تا من هندش هم بخردنه مادر میگم نامه نرارم برمید نامه نتیمنه نامه تایخته دیو هم به تا همزه خوش بیام نه نامه نامه تایخته دیو اینو دارو علمه دارو خونه نعمت بچه دوده وقت تو میشه نه دز نه تمچگی نیده خیر این نامه داشته غیر این نامه داشته غیر دارو علی این دارو چه نوشت سیمون چه در مرحله رم نوشت یه سیمون بچه نیش اینه همش خشو دیاره
این نامه دونده رو چه نامه پیش نوشته قصد بلون کابرا ما دست ما درد اصلا نامه کل فشار بیان را برمت. بالا نامه کل بیان برمت میخوام کلمه نامه سیت نامه کو بیان نامه پیش قصد بلون نامه تای قصد بلون من به خدا قسم هزار چی گناه داشتم مادر سکن تو سیت گناه نصیحت کنی که بیارم نمت سندی دار میخرم تو تلفن دیدار بده بخری ایمیدی من اصلا به درد من سندی دار میخرم اینا همه دارول منه اینا همه دارول منه مزبوری چه دینی نبخری تو خود دست سیتی بامزر کنی خود مریض به خاطر تو چه می دارول خرم به خاطر تو همون الور مریض بی اومد گرفتاری ما بود به خاطر چه تو یکو بعد صدا را بوی مدام ریکس کنم میکنم سیخم نسی چه زون اول اور میتی زنیم و چین بگیر میره نوی چه دیوم اولادی خواه اما هندی دختر ده دست بگیر بله دنبال دختر تا یه بچه یوری سی زون البته زون گناه داره خدا را خشم مادر میایی مثلا دانشناسان چه همین شرایط من دارم بچه شونه برد نه زفتی کنه بچه شولا برد نیزه بچه بچه خمیم بس بچه قاسم پرو ده نه بچه آقایی بچه نه تخم حسین پورش و خون نه و خون شه این خون محله دیگه چه تومد چه پیشرفت دروی کنه بعض راست الان یه بچه او آقای چه تو یا بچه میوه البته ایتونه بچه ما چی نیسته مردان 10 تا ما با خود مربوط تو زنده ایم بخوام بچه خوام و نخوام من میخوام من الان من همین محله یه خانمی به خدا قسم شوهر شوهر شبیل چی از اون شوهر شوهر چی ده 5 تا پسر و هداره 6 تا و این دو میداره 10 تا یه خانم ده هم 4 تا اولی داره 4 تا سکنم من هرچی حدی دار با من داشته بویم ما گفتیم te هم یه چی مثل اونو من خرج خمانی دارم دارم نمیسی چی ترایی من خرج خمانی دارم دارم چه بخوام برم بسکنم ببینم تو چه شرایطی من نیدی من چه تحت فشاری من نیدی تخول مریضی منامه تخول مریضی بیتولیه تمنى سنة سالم چه نسالمون همه چیز نسالم مایا بزرگ بیا برو تا آقای سیمپور خودشون بیاد برش فاطمه خانمو ول کن بره بیا باش حرف خانم بزن امپراتور تو یه بگو الان من نخوش سالو بیان سال خب مایا بزرگ شما قبول کردین اصلا انگشتتون هست ویدیو هم هست درسته من قبول کردم وقتی برداشت کردم چه کار بکنم خود دیگه اینش با فاطمه خانم نیست که بخوان اذیتش کنین تا آقای سیمپور خودش بیاد باش به صلاح آقا سنپور از این میترسه اده هیچ ایگو ما در قبول دارم ایگو نه او این ناشناسیت نه یو خدا بدونه چی جنسی داره بعد جنس بعد ذات این جنسش خراب خانم یه از این سنمو و زوری نبلاده که میره داشته به دست درد نکنه من قبول ندارم چه اصلا چه حق داره چه بگو من قبول ندارم چه که میگم قبول دارم تو اینی دارم بیا دیگه نامه نبی تا اینش کنم گم نه نامه نسیت بیا اینش کنی نامه انزاد چه